پس چی باید کرد ای اقوام شرق؟ به خواننده کتاب: سپاهی تازه برانگیزم از ولایت عشق، سپاهی تازه برانگیزم از ولایت عشق، که در حرم خطر از بغاوت خرد است. زمانه هیچ نداند حقیقتی او را، جنون قباست که موزون به قامت خرد است. به آن مقام رسیدم چو در برش کردم، طوافی بام و در من سعادت خرد است. گمان مبر که خرد را حساب و میزان نیست، گمان مبر که خرد را حساب و میزان نیست. نگاهی بنده مؤمن قیامت خرد است. بسم الله الرحمن الرحیم. تمهید. پیری رومی مرشدی روشن ضمیر، کاروانی عشق و مستی را امیر. منزلش برتر ز ماه و آفتاب، خیمه را از کهکشان سازد طناب. نور قرآن در میان سینه اش، جامی جم شرمنده از آینه اش. از نی آن نی نوازی پاک زاد، باز شور در نهادی من فتاد. گفت جانها محرمی اسرار شد، خاور از خوابیگران بیدار شد. گفت جانها محرمی اسرار شد، خاور از خوابیگران بیدار شد. جذبه های تازه او را داده اند، بنده های کهنه را بگشاده اند. جز تو ای دانای اسراری فرنگ، کس نکنن شست در ناری فرنگ. باش مانندی خلیل الله مست، باش مانندی خلیل الله مست. هر کهن بتخانه را باید شکست، امتان را زندگی جذبی درون، کم نظر این جذب را گوید جنون. هیچ قوم زیر چرخی لاجورد، به جنونی زفنون کار نکرد. مؤمن از عزم و توکل قاهر است،
گر ندارد این دو جوهر کافر است. خیر را او باز میداند ز شر، از نگاهش عالم زیر و زبر. خیر را او باز میداند ز شر، از نگاهش عالم زیر و زبر. کوهسار از ضربتی او رز رز، کوهسار از ضربتی او رز رز. در گریبانش هزاران رستخیز. تا می از میخانه من خورده‌ای، کهنگی را از تماشا برده‌ای. در چمن زی مثل بوم مستور و فاش، در میانی رنگ و پاک از رنگ و باش. عصر تو از رمز جان آگاه نیست، دین او جز حب غیر الله نیست. فلسفی این رمز کم فهمیده است، فکری او بر آب و گل پیچیده است. فلسفی این رمز کم فهمیده است، فکر او بر آب و گل پیچیده است. دیده از قندیل دل روشن نکرد، پس ندید الا کبود و سرخ و زرد. ای خوشان مرده که دل با کس نداد، بندی غیر الله را از پا کشاد. ای خوشان مرده که دل با کس نداد، بندی غیر الله را از پا کشاد. سری شعر را نفهمد گاومش، جز به شعران کم بگو اسرار خویش. با حریفی سفله نتوان خورد می، گرچه باشد پادشاهی روم و ری. یوسفی ما را اگر گرگه برد، به که مردی ناکس او را خرد. یوسفی ما را اگر گرگه برد، به که مردی ناکس او را خرد. اهل دنیا به تخیل به قیاس، بوریا با فانی اطلس ناشناس. اعجمی مرده چی خوش شعر سرود، سوز
سوزد از تأثیری او دم در وجود. اعجمی مرد چی خوش شعر سرود، سوزد از تأثیری او جان در وجود. ناله عاشق به گوش مردم دنیا، معنی دین و سیاست بازگوی، اهل حق را زند و حکمت بازگوی. معنی دین و سیاست بازگوی، اهل حق را زند و حکمت بازگوی. غم خور و نانی غم افزایان مخور، زان که عاقل غم خورد کودک شکور. خرقه خود بار است بر دوشی فقیر، چون صبا جز بوی گل سامان مگیر. قلزمی با دشت و در پی هم ستیز، شبنمی خود را به گل برگ بیریز. قلزمی با دشت و در پی هم ستیز، شبنمی خود را به گل برگ بیریز. سری حق بر مردی حق پوشیدن است، روحی مؤمن هیچ میدانی که چیست. قطره شبنم که از ذوقی نمود، عقده خود را به دستی خود کشود. از خودی اندر ضمیری خود نشست، رختی خش از خلوتی افلاک بست. رخسوی دریایی به پایان نکرد، خویشتن را در صدف پنهان نکرد. اندر آغوشی سحر یک دم تپید، تا به کامی غنچه نورس چکید.